مثل خیلی از شماها اوایل کارم گره‌های اکستنشن بافتم شل میشد و پایین میومد، یعنی اصلا ماندگاری نداشت و وقتی بافت اکستنشنم رو اجرا میکردم مشتری بعد از نهایتاً 2-3 روز به من زنگ میزد که گره‌هام سر خورده و پایین اومده. اما بعد از یه مدت آموزش دیدن و آزمون و خطا کردن یاد گرفتم که چطوری این گره رو بالا نگه دارم در عین حال که کاملاً ظریف و تمیز زده بشه. پس اگر تو هم دوست داری این نکات و تکنیک‌ها رو یاد بگیری، حتما تا انتهای ویدیو همراه من باش. اینکه بدونی چجوری گره اکستنشن بافتت رو انجام بدی که رو ریشه موهای مشتری استاپ بکنه و پایین نیاد فقط یکی از ویژگی‌های مهم اکستنشن بافته. این بافت کلی نکته مهم دیگه داره. مثلا اینکه چند گرم مو مصرف کنی که بافتات خیلی برجسته و بدحالت نشه. اینکه چند سانت بافتت رو ادامه بدی که کارت تمیز باشه. اینکه چجوری انتهای بافتت رو فیکس بکنی که باز نشه و ماندگاری بالایی داشته باشه. و مهمترین نکتهش همین که چجوری این گره رو انجام بدی که چرخش 360 درجه داشته باشه و بالای سر مشتری بمونه و سر نخوره. توی این ویدیو تصمیم گرفتم تمام نکات و تکنیک‌های گره‌های اکستنشن بافت رو در اختیارتون قرار بدم تا بتونید این گره رو به بهترین حالت اجراش بکنید. حتما توی ویدیوهای بعدی نحوه تقسیم بندیش برای حالا لایت کردن، قد دادن یا قد و حجم دادن رو حتما براتون ضبط می‌کنم. پس در ادامه ویدیو همراه هم باشید تا تکنیک گره‌های اکستنشن بافت رو به طور کامل یاد بگیریم. خب توی این ویدیو آموزش اکستنشن بافت رو داریم دخترام. من فقط دارم گره‌های اکستنشن بافت رو بهتون آموزش میدم، یعنی نحوه تقسیم بندیش برای انواع اکستنشن بافت، حالا قد دادن، حجم دادن یا لایت کردن رو توی ویدیوهای بعدی حتما بهتون آموزش میدم. الان توی این ویدیو ما فقط میخوایم تمرکزمون رو بذاریم روی گره‌ها، اینکه چطوری یه گره خوب و با کیفیت با توجه به اون معیارهایی که در ابتدای ویدیو بهتون گفتم انجام بدیم. خب بریم ببینیم با چه وسایلی باید گره رو انجام بدیم. شونه دنبالیک که هممون میدونیم برای تقسیم بندی هامون بهش احتیاج داریم. اسپری آب، گیره‌های فلزی و سایز کوچیکش که حتما بهتره این دوتا سایز رو داشته باشید. حالا اینجا خیلی از همکاران ممکنه بهتون بگن که از تلخ‌های اکستنشن استفاده کنید. بله میتونید اون تلخ‌ها رو هم استفاده کنید. من خیلی خودم ازش استفاده نمی‌کنم. زیادم باهاشون راحت نیستم و دوستم ندارم که با اون تلخ‌ها عادت بکنم و خب با همین گیره کارمو انجام میدم. خب چون گفتم نمیخوام تقسیم بندی انجام بدم، روی همین فرق سر که بازه من میخوام گره هامو بزنم. موهای بالا رو گیره میزنم که تکون نخوره. ببینید اگر خیلی خورده مو دارید حتما از این گیره های کوچیک استفاده کنید. خورده موهای مشتری رو جمع کنید که توی بافتش نیاد و کشیده نشه. ببینید ببینید کاملا میتونم از قسمت ریشه گیره بزنم. حالا برای اینکه این خط من صاف در بیاد و کاملا تقسیماتم مرتب و منظم باشه طبق چیزی که شما معمولا توی اینستاگرام، یوتیوب و جاهای دیگه میبینید، نباید بیاید یه دونه مربع جدا کنید. این اصلا تقسیم بندی صافی رو بهتون نمیده. شما توی اون محدوده‌ای که میخواید بافت بزنید یک تقسیم بندی، یک لاین نیم سانت، تقریبا نیم سانتی بهتر بگم، جدا میکنید. ببینید این لاین نیم سانتی من کاملا خطم حالا از پایین صافه. اگر که احیانا دیدید صاف نیست با اسپری آب مرتب و صافش میکنید. حالا این خط رو هر چقدر که میخوان روش تمرکز میکنید، صافش میکنید. هرچند که خیلی به نظر من چیز پر اهمیتی توی این بافت نیست، بهتره که زمان و انرژیتون رو بذارید روی گره ها تا بتونید گره های تمیزی بزنید. اما خب برای قشنگتر شدن کارتون خوبه که این کار رو انجام بدید. خب بعد از اینکه حالا اون محدوده بافتتون رو مشخص کردید و این لاین رو پیدا کردید و جداش کردید، بقیه موها رو گیره میزنید از پایین. مجدد اگر دیدید موهای مشتری خورده مو داره، از گیره های کوچیک استفاده میکنید که حالا من قسمت پایینش زیاد نداره، اما اگر داشت استفاده میکنید. پس این مو میشه محدوده موهای من برای بافت اکستنشن. حالا یادتون باشه ما زمانی که میخوایم گره اکستنشن بزنیم همیشه 2 انگشت جلوی سر موها رو رها میکنیم. ما با این 2 انگشت کاری نداریم و روی این 2 انگشت بافت نمیزنیم. چرا؟ چون اگر مشتری بخواد هر استایلی به موهاش بده
باید جلوی مو مشخص نباشه که اکستنشن هست. پس این 2 انگشت رو باز میکنم و کنار میذارم. دوباره گیره میزنم. به این 2 انگشت هم کاری ندارم. پس هم از طرف حالا سمت چپ صورت و هم از سمت راست صورت شما باید این 2 انگشت رو همون اول بافت کنار بذارید. خب من میرم سراغ مربع اولم. یه مربع کوچولو جدا میکنم. اندازه مربع و حجم موهای من رو ببینید. این مربعیه که من جدا کردم از جلوی سر و کنار گذاشتم. حالا دیگه برای اینکه کارتون حرفه‌ای تر به نظر برسه میتونید روی این خطوط قشنگ دمان بذارید و این مربع ها رو هم با دقت زیاد و صاف جدا کنید. خب این از تقسیم من برای اکستنشنم و همونطوری که میبینید کاملا ظریفه. حالا میخوام برم سراغ موهای الیاف. موهایی که من برای بافتم برمیدارم بین 2 تا 3 گرمه، قد 80 سانت. حالا چرا میگم بین 2 تا 3 گرم؟ ببینید من بهتون دگرده کردن این موها رو آموزش دادم. اگر شما طبق چیزی که من بهتون آموزش دادم موها رو دگرده بکنید و حجم پایین رو کم بکنید، به حجم بالا اضافه کنید، اون 2 گرمی که برمیدارید حجم بالاش خیلی بیشتره. اوکی؟ اما اگر موها رو به صورت ساده و با قد 1 دست استفاده کنید، به تبع حجم بالای موهاتون یک مقدار کمتره. پس این میشه معیار 2 گرم 3 گرم ما که خب دیگه دست خودتونه. حالا میریم برای بافت. به همون روشی که همیشه بهتون توضیح میدم نگه میدارید موها رو توی دستتون و من میام سراغ موهای مشتری. حالا برای اینکه موهام یعنی موهای الیافم از روی موهای مشتریم سر نخوره، اینجا من میتونم یک مقدار موهای مشتری رو نمدار کنم. این نمدار کردن کمک میکنه که موهای الیاف به موهای مشتری بچسبه و دیگه سر نخوره. نکته بعدی گرهیه که برای سر انداختن استفاده میکنید. حتما باید از گره ساده استفاده کنید. چرا؟ چون مو باید چرخش داشته باشه. اکستنشن بافت باید روی سر مشتری راحت باشه و چرخش 360 درجه داشته باشه. پس اگر روش سر انداختن ها رو هم بلد نیستید، من لینک ویدیوش رو میذارم براتون که حتما برید ببینید. من با روش ساده بافتم رو سر میندازم، 1-2 تا گره هم میزنم. حالا ممکنه اینجا براتون سوال شه، برای اینکه بافت من سر نخوره من باید چه کار کنم؟ شما باید جابجایی انجام بدید. بهتره که این جابجایی بین موهای مشتری باشه. یعنی یک مقدار از موهای مشتری رو بین دسته هاتون پخش کنه. وقتی شما خوب جابجایی انجام بدید، حالا 1 بار 2 بار عالیه و دیگه به هیچ وجه این بافت سر نمیخوره. حالا من 1 بار بین موهای مشتری انجام دادم و 1 بار هم یه مقدار از موهای الیاف رو دادم به همون دسته موهای مشتری که دیگه حجمش خیلی کم نشه. ببینید حالا من یه مقدار بافتم که حالا بعد بهتون میگم چقدر باید ببافید. حالا میخوام گره همو فیکس کنم. آیا اینجا میام این گره رو فیکس میکنم؟ خیر. میام یه چند تا تار یه حجم خیلی کمی از یکی از دسته هام جدا میکنم، میزنم به این گیره جایی که نگه دارنده باشه. بافتم و ادامه میدم. به هیچ وجه استوب نمی کنم اونجا. چند تا گره بافتم و میام پای. و از اون قسمت فاصله میگیرم. خب خوب که فاصله گرفتم و خیالم راحت شد که این دیگه باز نمیشه. حالا برمیگردم بالا با این دسته‌ای که جدا کردم، با خیال راحت گره فیکس میزنم. گره فیکسم گره فیکس دندون مشیه. ببینید یه گره زدم، بذارید گرهش رو هم کامل بهتون نشون بدم. موها رو با انگشت وسطم میگیرم، با انگشت اشاره کمک میکنم حلقه درست شه و ادامه موها رو از داخل اون حلقه رد میکنم. حواستون باشه که اینجاها موهای مشتری توی بافتتون نباشه و کامل جدا شه. خب حالا ببینید من الان با همین حجم زیاد کارم رو ادامه نمیدم. برای اینکه کار من خیلی خیلی حرفه‌ای و عالی باشه و محکم بشه، 1 مقدار حجم این موها رو کم میکنم
یه گره دوباره میزنم. ببینید دوباره همین کار رو تکرار میکنم. حجم موهامو کم میکنم. یه گره دیگه تکرار میکنم. و این کار رو چند بار انجام میدم تا کارم کامل محکم بشه. ببینید به این شکل. و این میشه نتیجه یک گره اصولی و تمیز. حالا ادامه موهامو باز میکنم تا به اون گره اول برسم. تمیز شونه. حالا طول این گرهی که من اینجا زدم چند سانته؟ ببینید من اگر بخوام با متر بهتون نشون بدم، میبینید دخترها تقریبا 3 سانته. اوکی، پس اگر شما ضخیم‌تر از چیزی که بهتون گفتم و بلندتر از چیزی که بهتون نشون میدم بیاین این گره ها رو بزنید، همین میشه که موهای مشتری رو برمیگردونید و گره هاتون کاملا مشخص و برجسته میشه و میزنه بیرون. حالا برای اینکه خیالتون از فیکس این انتها راحت بشه، یه نکته خیلی مهم دیگه داره که من یه گره دیگه میزنم و بعد میایم تا این فیکس گره آخر رو بهتون بگم. خب یه تست هم از محکمی این گره ها بکنیم. عالیه دخترها، یعنی هیچ کس انقدر موهاش رو نمیکشه. حالا بریم برای مرتب کردن نوک کار، پایین کار و اینکه این گره ها رو چجوری فیکس کنیم. بعد از اینکه حالا اون تعداد گرهی که خواستید بزنید رو انجام دادید دخترها، حتما برس کشی و شونه کشی روی این موها انجام میشه. برای برس کشی هم یادتون باشه حالا اینجوری نباشه که فکر کنید موهای خود مشتری شروع کنید بکشیدن. بالای بافتتون رو نگه دارید. خیلی فشار زیادی بهش نیارید تا ماندگاریش بالاتر بره. خب ببینید بعد از برس کشی میایید از اتوی مو کمک میگیرید، چند ثانیه روی این گره ها نگه میدارید و میکشید به سمت پایین. پس اول چند ثانیه روی گره هاتون نگه میدارید تا این موها در اثر حرارت یک مقدار خودشو بگیره و بعد به سمت پایین اتو رو رها کن. ببینید فوق‌العاده این کار محکم میشه و دیگه به هیچ وجه این اکستنشن باف تا زمانی که خودتون بازش نکنید باز نمیشه. بشه. خب امیدوارم که این آموزش رو هم دوست داشته باشید و از این آموزش استفاده کرده باشین. توی ویدیوهای بعدی من نحوه تقسیم بندی اکستنشن بافت برای انواع اکستنشن ها، حالا میتونه لایت باشه، قد باشه یا قد و حجم باشه، دونه بدونه براتون ضبط میکنم و داخل کانال میذارم. مرسی از اینکه تا اینجا ویدیو همراه هم بودید. یادتون نره که عضو گروه تلگرامیمون بشین، اونجا کلی با هم در ارتباطیم.